خب در ادامه آموزش قبل یه سری چیزا گفتیم مثل وارد کردن فایل و ساخت پروژه. حالا میریم سراغ ادامه آموزش مبتدی تا حرفه‌ای پریمیر. خب بعد از اینکه فایلامون رو وارد کردیم یه سری پلان رو بردیم. مفهوم پلان رو قبلا بهتون گفتیم. حالا بهتره قبل از شروع کار بیایم فضای کاریمون رو درست کنیم، به اون شکلی که میخوایم دلخواهمون هست برسیم و خودم تجربه اونو در اختیارتون بذارم که چه چیزی کارتون رو راحت‌تر میکنه تا ادیت ساده‌تر و راحت‌تری و همینطور پرسرعت‌تری داشته باشید. اول از شروع کار اینه که ببینید شما میتونید فضای کاریتون رو به این شکل جابجا کنید. یعنی تایملاینتون رو میتونید بزرگتر کنید، صفحه پروژکتتون کوچیک‌تر میشه، این پنل‌ها رو میتونید جابجا کنید. مثلا تایملاین رو بکشین اینورتر، این قسمت بزرگتر بشه وارد کردن فایل. حالا تجربه شخصی خودم چیه که والا خیلی مثلا باعث شد خیلی راحت‌تر ادیت کنم، اینه که بیام پنل‌ها رو دلخواه خودم بچینم. ما فرضم بر اینه که شما فقط یه مانیتور دارید. اگه دوتا داشته باشید که خیلی بهتر میشه و اگه مانیتورتون عریض باشه که دیگه خیلی خیلی بهتر میشه، یا حداقل مانیتور 4K باشه. ما فرضمون رو گذاشتیم شما با یه لپتاپ خیلی محدودیت دارید و لپتاپ جدیدم دیگه حداقل 192080 رو ساپورت میکنن. حالا اگه بتونید تصویرتون رو روی مانیتور دیگه هم بندازید کمکتون کنه، خب خیلی بهتره. میتونید حتی از تلویزیون کمک بگیرید برای اینکه ادیت خیلی بهتری داشته باشید. ولی به فرض اینکه همین یه مانیتور فقط دارید، بهترین کار اینه که اولا پنل‌ها رو بکشید یکی یکی، بذارید این قسمت با موس درگش کنید راحت میاد. خیلی ساده میتونید اینا رو مدیریت کنید. بعد اینجا به صورت تب دسته‌بندیشون کنید اونایی که نیاز دارید. حالا مهمتریناشون کدوم از یکی افکت کنترله که اینجا داریمش، اینو میکشیم میذاریم کنارش. با یه درگ موس راحت میتونید بیاریدش. پروژه که میذاریم تب اول باشه. چیزی که خیلی احتیاجه تب افکت هاست، یا همون پنل افکت ها که این قسمت اینجاست. اینم میگیریم میذاریم کنارش، بهش خیلی احتیاج داریم. پنل دیگه که خیلی به کار میاد به شروع کارتون اسنشیال گرافیک هست. این پنل هم میگیریم میذاریم کنارش. پنل دیگه که خیلی کاربردی هست، البته این اسنشیال ساند هم هست و اینم ممکنه به کارتون بیاد. شرطش اینه که به اینترنت متصل باشید که بتونید جدیدترین های ادوبی رو بذارید، چون خودش براتون موزیک هم فراهم میکنه. قسمت سرچ موزیک داره، خیلی کارا واسهتون انجام میده. ولی شرط اصلیش اتصال به اینترنت هست که اگه با آی پی ایران دارید استفاده میکنید ممکنه به مشکل بخورید و برنامه‌تون از کار بیفته. خب ریسکشو داره دیگه، ولی اگه بتونید از برنامه تغییر آی پی استفاده کنید طبیعتاً میتونید استفاده خیلی خوبی ازش کنید که حالا بعداً به اینم میرسیم. تب بعدی که خیلی باش کار داریم لومتریک کالر هست که اینم اضافه میکنیم و دیگه خب سورس مانیتور هم داریم. این سورس مانیتور رو میتونید بذارید کنار همین پروژه که هر وقتی که اکتیو شد خودش اون کنار فعال میشه و وقتی که برگردید به تایملاینتون دوباره تایملاینتون خروجی پروژهتون رو بهتون نشون میده. آدیو میکسر رو فعلا بهش نیاز نداریم، یعنی خود من خیلی ازش استفاده نمی کنم. همون میتر اصلی که اینجا دارید خودش جوابگوه، چون برای مثلا میکس صدا بیشتر به همین احتیاج دارید. حالا برای میکس حرفه‌ای تر اگه بخواید خب طبیعتا نیازتون میشه، ولی فعلا برای این کار نیازش نداریم. خب حالا می پنل‌های اضافه رو دیگه کلا میبندیم. روی این سه خط کلیک کنید، کلوز پنل رو بزنید، اینا دیگه بسته میشه. موقعی پنل‌ها رو بعداً براتون تو قسمت آموزش حرفه‌ای توضیح میدم که هر کدوم چه کاری انجام میده و چه کمکی میتونه بهتون کنه. فعلا برای تدوین اولیه ما همینا رو بیشتر احتیاج نداریم. هیستوری هم چون با کلیدای آندو و اینا میتونید کار کنید، یعنی شورکاتش هست دیگه، خود پنلش رو فقط وقتی نیاز داشتید میتونید فعالش کنید. اینم میبندیم، لایبرریز هم میبندیم. مدیا باروزر هم برای وارد کردن فایل مستقیم توی پروژه است.
که حالا ما چون از روش دیگه فعلا داریم استفاده میکنیم، برای اینکه سردرگم نشید فعلا اینو میبندیمش تا بعدا بهش میرسیم. خب الان حدوداً پروژمون تا حدودی ورک اسپیسی که میخوایم کامل شد، اما باز یه محدودیت دیگه داریم. ما از لایه‌های زیادی استفاده میکنیم و همینطور این که ما نیاز داریم که فضای کاریمون توی تایملاین باز باشه تا بتونیم پیشنمایش و ویو فرم همین صداها رو بتونیم ببینیم و خیلی چیزای دیگه. چون اینا رو خیلی بهشون احتیاج داریم، پس بعد تایملاینمون هم بزرگ باشه. اگر 2 مانیتور دارید، میشه گفت تقریباً به غیر از این پنلی که اینجا هست، کل این قسمت رو به تایملاینتون اختصاص بدید و پنجره پروگرام که خروجی ویدئوی پروژه است رو به مانیتور دوم منتقل کنید که هم تصویرتون رو بزرگ ببینید، بتونید جزئیات کامل توش ببینید و این قسمت هم کلش بشه فضای تایملاین شما. اگر مانیتورتون خیلی بزرگتره، یعنی عریضی، حالا بعضی هستن 16 به 9 هستن، بعضی هستن مثلا 21 به 9 هستن، اون مانیتورها خیلی عریض‌ترن. اگر عریض‌تر باشه خب خیلی کارتون بهتر میشه. ولی اگر چنین امکانی هم ندارید، میتونید این کاری که من کردم رو اینجا انجام بدید. به این پنجره پروگرام رو میذاریم این گوشه. ما این قسمت طولی تایملاین کمتر احتیاج داریم، بیشتر به قسمت ارزش احتیاج داریم که تعداد لایه ها رو بتونیم بیشتر ببینیم و لایه هامون رو بزرگتر کنیم. خب اینم میفرستم کنارش، میذارم اینجا. خب تا اینجا تا حدود زیادی پروژه‌مون درست شد. حالا میمونه این آدیو. این آدیو رو میتونیم منتقلش کنیم به این قسمت پایین و اندازه‌شون درست میکنیم. اندازه بذاریدش که بتونید حالا میترهای صدا رو ببینید. حالا تستش میکنیم، اگر کم بود یکم بیاریمش بالاتر. فعلا در این حد کافیه. الان تا حد زیادی اینم بذارم این قسمت دیگه درسته. خب پس این قسمت شد پروژه‌مون. اینجا اسنشیال گرافیک هست که اینو میذارم آخر. افکت کنترل و افکت رو میذارم کنار هم دیگه. پس ما اول قسمت پروژه رو داریم، بعد هر موقع افکت نیاز داشتیم اضافه کنیم میریم تو تب افکتس، بعد میریم افکت کنترل و هر زمان کالر کارکشن بود اضافه میکنیم و در آخر هم اگر خواستیم تکستی اضافه کنیم میام از اسنشیال گرافیک استفاده میکنیم تا کارمون انجام بشه. ما بقیه قسمت هم که دیگه توی قسمت تایملاین در اختیارمون هست. حالا تنظیمات بعدی که باید انجام بدید اینا هست. یکی اینکه این علامتی که میبینید این آچار فرانسه رو بزنید و تیک تمام این گزینه‌های این قسمت رو فعال کنید. یعنی اینو بزنید. اثر اینا رو بعداً میبینید. مثلا نوشته show video names. خب ما روی قسمت اگر نگاه کنید، حالا اول من اینو بزنم expand all tracks، اینا رو کامل براتون باز میکنه. یه خورده زوم هم کنم روش، یه جزئیات رو بهتر ببینید. این کاری که انجام میدیم بعداً نتیجهشو میبینید که چقدر کمکتون میکنه که بهتر ادیت کنید. چون خیلی وقتا یه سری فایل ها میارید، مثلا چند تیکه از یه ترک های مشابه خیلی هستن، برداشت خیلی مشابهی هستن، این هم دیگه است و تو این اندازه کوچیک نمیتونید تشخیص بدید که این مال کدوم فایله. پس اسم فایل رو نیاز دارید که بدونید مثلا از شماره C909 اسم فایل های مثلا دوربینا که می‌نویسه از مثلا C909 اومده یا C910 اومده. دو تا برداشت پشت سر هم عین هم دیگه هم هستن، هیچ فرقی هم دیگه ندارن، فقط توی جزئیات خیلی ریز فرق میکنن. یا مثلا یه توپو توش بوده این یکی داشته این یکی نداره. روش تشخیصش کدومه؟ این که سریع ببینید از اسمش یه ببینید درست گذاشتید یا اشتباه گذاشتید هر موقع که به شک افتادید. پس اینجا لازم است که این شو ویدیو نیم رو فعال کنید. اسم فایلمون رو دیگه اینجا برامون می‌نویسه کامل. اگر زوم کنید دیگه کامل تر میشه اگه اسمش طولانی تر باشه، اگر نه که خیلی مهم نیست. همین یه تیکم اسم کامل می‌نویسه اگر کوتاه باشه. بعد شو آدیو نیمز رو میزنید. یه وقتی ممکنه اصلا صدای فیلمتون از یه ویدئوی دیگه آورده باشید، تصویرش از یه جای دیگه باشه. این دیالوگ این مثلا لیپ سینک نداشته، تو صورت طرف صحبت نکرده، دیالوگ پشت صحنه بوده. خب صدا رو از یه ویدئوی دیگه برمی‌دارید می‌ذارید داخل اون صحنه، برای اینکه مطمئن بشید که صدا رو درست آوردید و این صدا مثلا متعلق به این ویدیو نیست، چون رنگاش معمولا شبیه هم دیگه میاد، دو تا ویدیو کنار هم دیگه. خب نمی‌فهمید این صدا از کدوم دقیقاً اومده، این صدا درسته است اونی که به فرض توی اون
شیتی که حین کار استفاده میکنید و توش تیک میزنن، ممکنه این مثلا مال اون نباشه، شاید اشتباه آورده باشید، یا اون لحظه که ادیت میکردید راف کات میزدید اصطلاحاً اینو اشتباه آوردیدش و کاریش نمیشد کرد. از طریق این اسم میفهمید که کارتون رو درست انجام دادید یا نه. گزینه‌های بعدی اینا هستن که اینا رو بعداً بهتون میگم چیه. گزینه بعدی اینه Show Duplicate Frame Marker. برای زمانی که مارکرها، فریم مارکرهایی که میزنید که توی ویدیو حالا بعداً بهش میرسیم انجامش میده، اگر مثلا تکراری باشه اون قسمت ها، یا رو یعنی 2 بار تکرار شده باشه، از یه فایل کپی گرفته باشید، اون مارکرش هم بهتون نشون بده که اینم تکراریه، اینم باش میزنیم. و گزینه آخرم Show True Edit و یه گزینه آخرم فعال میکنیم. حالا اثر اینا رو بعدا بهتون میگم که دقیقاً چه کاری انجام میده. خب ما تا اینجا کارهایی که لازم بوده برای پروژمون برای ادیت کردن که پیش زمینه‌اش رو فراهم کنیم انجام دادیم. فقط یه گزینه دیگه میمونه که باید اون رو انجام بدیم و یه قسمت اختیاری دیگه هم هست که اینم بهتون بگم بهتره که توی ورک اسپیستون این ابزارها رو این قسمت بالا بذارید. حالا دلیلش رو بهتون میگم چرا. به خاطر اینکه میبینید چقدر پخش شده بود، چقدر بزرگ شده. شما هر موقع که اینو جابجا کنید اون ابزارا هم باش کشیده میشن، هی میخوان اون ابزار رو اینور اونور کنید. ولی اگر اون ابزار رو بذارید همون بالا، چون اگه شورتکاتاشو استفاده کنید و توصیه منو گوش کنید، کمتر سراغ کلیک کردن مثبت و با شورتکات ها آشنایی پیدا کنید، دیگه اصلا کلا به این ابزار اصلا نیازی پیدا نمیکنه. بعد میتونید کلا ببندیدش و این قسمت هم میره بالاتر و تایملاینتون هم بزرگتر میشه. پس به خاطر همینم اینو بذارید این بالا بهتره. و گزینه آخر که میخواد انجام بدید اینه، برید تو منوی ادیت، پرفرنسز، گزینه اول جنرال. خب تو قسمت آموزش قبلی گفتم وقتی روی بینگ دابل کلیک میکنید یه تب جدید باز میکنه. برای اینکه یه اتفاق نیفته میاد همین اولی بینگ ها رو کلیکاشو تعیین میکنه که چه اتفاقی بیفته. اگر روش دابل کلیک کنید اینجا گفته نیو تب باز بشه، ما از تنظیمش میکنیم میگیم اوپن این پلیس. و اگر یه زمانی خواستیم که توی تب جدید باز شه، مثلا میخوایم قسمت دست نخوره روی تب دیگه باز بشه، کارامو رو اون انجام بدم، کلید کنترل اگر نگه دارید و دابل کلیک کنید اون موقع میره توی تب جدید باز میشه. و اگر آلت رو نگه دارید روی ویندوی جدید کلا اصلا باز میشه، یه صفحه بزرگتر دیگه اینجا باز میشه و میره توی یک ویندوی جدید خارج از این محدوده، یعنی یه تبی در اومده از کل اینا اینجا ظاهر میشه و تو اون قسمت بهتون نشونش میده. ما اینجوری تنظیمش میکنیم چون باید حتما این قسمت رو تنظیم کنید. همین الان تنظیمش میکنیم که بعدا به مشکل بر نخوریم و اوکی رو میزنیم. الان دیگه شما هر موقع روی این دابل کلیک کنید خیلی راحت باز میشه توی همین قسمت. کنارش هم میتونید این فلش ها رو بزنید که باز میشه، باز اینم کارتون رو راحت‌تر میکنه. حالت درختی میتونید ببینیدش و دیگه هر چیزی که برای ادیت لازم دارید الان دیگه فراهمه. و بعد از این یعنی توی ویدیو بعدی میریم سراغ ادیت کردن و شورتکات ها و سایر مسائل دیگر رو یاد بگیریم. اگر از این آموزش راضی بودید حتما لایک کنید و اگر کلا به سری آموزش های ما علاقه‌مند هستید کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید تا نوتیفش براتون بیاد. با ما همراه باشید.